کوچکترین عضو خانواده بودم که تو سن 8 سالگی با پیشنهاد عموم به ورزش تکواندو رفتم و از این ورزش خیلی خوشم اومد و ادامه دادم. تو سن 10 سالگی قهرمان خردسالان کشور شدم و این مسابقات رو ادامه دادم و قهرمان استان بودم و افتخارهای زیادی برای کرمانشاه شهرمون آوردم. تو سن 14 سالگی قهرمان نوجوانان کشور شدم و تا 17 سالگی تو وزن خودم قهرمان کشور بودم. احسان 2 سال عضو تیم ملی نوجوانان بود و بعد از آن در مسابقات انتخابی به عضویت تیم ملی جوانان کشور درآمد. 7 سال در تیم بزرگسالان با قهرمانانی چون هادی سایی همراه بود. تو سن 20 سالگی اولین سفرم مسابقات قهرمانی غرب آسیا بود که با طلا همراه بود و افتخارهایی مثل قهرمانی دانشجویان جهان، قهرمانی باشگاه‌های آسیا، قهرمانی تورنمنت اسپانیا، قهرمانی تورنمنت آلمان، تورنمنت تونس و آذربایجان و چند تا دیگه از مسابقات بین‌المللی بود. او نه تنها در ورزش بلکه در تحصیلات در رشته حسابداری نیز دارای موفقیت‌هایی بود. بیشتر از 25 تا قهرمانی کشور دارم و کمربند مشکی دانشجو تکواندو هستم و نزدیک 300 هنرجوی رزمی تو رده سنی نونهالان و خردسالان داشتم که دو تاشون قهرمان کشور بودن و نزدیک 20 تا 30 تا کمربند مشکی داشتم که تو قهرمانی استان همیشه مدال می آوردن. احسان در عرصه ورزش برای پیشرفت‌های بیشتر تلاش می‌کرد و اتفاق تازه‌ای در زندگی افتاد. او کتاب انجیل را از یکی از دوستانش دریافت نمود. دوستش برای او از عیسی مسیح گفت. صحبتایی که برام میکرد زیاد به دلم ننشست حقیقتاً، ولی روش فکر کردم و چند روز بعد کتابو خوندم. هرچی که بیشتر که کتابو میخوندم بیشتر به این پی میبردم چقدر اون کتاب کامله و هیچ مشکلی من نمیتونستم توش پیدا کنم. حالا من بیشتر دنبال این بودم منتقد باشم و یه چیزایی تو این کتاب پیدا کنم که به دوستم بگم آره اینجا ایراد داره، اینجا ایراد داره، ولی هرچی بیشتر واقعا این کتاب خوندم بیشتر از این کتاب خوشم اومد، مخصوصا جایی که همش در مورد محبت، صداقت، قضاوت نکردن، عدالت خیلی به دل من می‌نشست. اولین نشانه های تغییر در وی از زمان مطالعه کتاب مقدس آشکار شد. با بیشتر خوندن این کتاب روز به روز صبورتر و با آرامشتر زندگی می‌کردم. طوری بود که واقعا خودم رو به این کتاب داشتم میسپردم، خودم رو به عیسی مسیح، به کسی که جان خودش رو برای ما قربانی کرد و تمام گناهان ما رو به جان خودش خرید. من با اینکه آدم موفقی بودم تو ورزش و میشه تقریبا گفت تو تحصیلم آدم موفقی بودم، ولی یک خلأ بزرگ تو زندگیم وجود داشت که با عیسی مسیح به این خلأ از بین رفت و واقعا هر کسی هر چقدر موفق باشه یک روز به این نتیجه خواهد رسید که عیسی مسیح باید توکل کنه به عیسی مسیح. احسان زندگیش را به دستان پرتوان عیسی مسیح داد و به او به عنوان نجات دهنده خود ایمان آورد. دوستان و عزیزان، زندگی خودتون رو مثل من به عیسی مسیح بسپرید. من با تمام افتخاراتی که داشتم و با تمام موفقیتایی که داشتم تازه فهمیدم که بزرگترین موفقیت زندگی در راه عیسی مسیحه و شما زندگیتون رو به عیسی مسیح بسپرید. تمام افتخارات و قهرمانی‌ها یک روز تمام میشه، ولی عیسی مسیح همیشه هست و همیشه میشه بهش تکیه کرد.